روز مباهله که روز عظیم و مبارکی است، در واقع پیروزی حق بر باطل است و پیروزی عقیده تباین بین خالق و مخلوق بر عقیده وحدت بین خالق و مخلوق است را به تمام مؤمنین تبریک عرض می‌کنم. مسیحی های نجران برای مباحثه و مناظره نزد پیامبر اسلام آمدند. گروهی بودند. اصل جریان و اصل منازعه در رابطه با حضرت عیسی علیه السلام است. آنها می گفتند که عیسی پسر خداست و رسول مقدس اسلام فرمودند خداوند فرزندی ندارد، لم یلد و لم یولد. در واقع اصل مباحثه و مناظره که به مباهله انجامید در رابطه با عقیده سخیف مسیحی های نجران در رابطه با اتحاد خدا با حضرت عیسی در وجود بود. آنها قائل به وحدت وجود در خصوص حضرت عیسی بودند و صوفیه امروز میگویند خدا با همه موجودات متحد است و ابن عربی میگوید خطای مسیحی ها در این نبود که میگفتند عیسی پسر خداست، خطای آنها در این بود که گمان میکردند تنها عیسی پسر خداست، در حالی که صحیح در نظر آنها و در نظر صوفیه این است که همه چیز پسر خداست. در واقع آنها نوعی قائل به وحدت وجود بودند و رسول الله وحدت وجود را رد کردند و فرمودند بین خالق و مخلوق در هیچ جهتی اشتراک وجود ندارد و بین خالق و مخلوق سنخیتی نیست و اتحادی در وجود نیست. خالق خالق است و مخلوق مخلوق و آنچه در خالق هست در مخلوق نیست و آنچه در مخلوق است در خالق نیست. اگر دقت کنید به جریان مباهله که امر بسیار عظیمی بود و به اینجا انجامید که رسول الله عزیزان خودشون رو آوردن برای مباهله و شخصیتی مثل امیر المؤمنین زهرای مرضیه سلام الله علیها، امام حسن علیه السلام، امام حسین علیه السلام و خود وجود شریف و مقدس رسول مکرم اسلام برای این بود که در واقع ثابت کنند هیچ نوع اتحادی بین خالق و مخلوق نیست، هیچ جهت اشتراکی بین خالق و مخلوق نیست و در واقع رسول الله به جنگ وحدت وجودی ها رفته بودند و وحدت وجود رو رد کردند و جریان مباهله در واقع درباره وحدت وجود بود. ما معتقدیم خالق هیچ جهت اشتراکی با مخلوق ندارد و آنچه که امروز صوفیه میگویند و نام خود را عرفا گذاشته‌اند که خداوند با مخلوق در وجود مشترک است و هیچ تفاوتی بین خالق مخلوق در وجود نیست و تفاوت‌هایی که هست در غیر از وجود است، تمام خرافه و تمام شرک بالله و تمام کفر بالله و اینها همون ادامه دهنده های سخنان وحدت وجودی هستند که مسیحی های نجران گفتند و رسول الله در مقابل اونها ایستادند و اونها رو به شدت رد کردند. خالق هیچ جهت اشتراکی با مخلوق ندارد و مخلوق هیچ جهت اشتراکی با خالق ندارد.